انجیل یوحنا باب 1 آیه 1 میگه که در ابتدا کلمه بود و کلمه نزد خدا بود و خدا کلمه بود. ببین عزیزان، معنی و مفهوم کلمه در یونان باستان در زمان مسیحیت بهش میگفتن لوگوس و معنیش از معنی مفهوم معمولی یک کلمه بیشتر بود، یعنی خرد و نظم آگاهی که به جهان هستی کاملا در ارتباطه و الگو و شکلیشون یکیه. پس حالا متوجه میشیم که قبل از هر کلمه ذهن بوده، یعنی قبل از اینکه هر چیزی که اطراف ماست نگاه کنید، ماشینالات، نمیدونم، هر چیزی که میخواید نگاه کنید، حتی با علم پیشرفته امروز که AI تولید شده نگاه کنید، اول ذهنیت بوده و بعد ساختار شکل گرفته. یعنی شما اگه بخوای اینو انکارش بکنی، مکانیزم و ساختار انسان و جهان هستی رو برده زیر سوال. پس بنابراین قبل از اینکه هر چیزی که حتی تا به امروز داریم میبینیم وجود داشته باشه، اول ذهن بوده. خب حالا باید اینو بدونیم که ذهن و بدن کاملا و به طور پیوسته با همدیگه در ارتباط هستن و تمام ارتعاشات الگوهای ذهنی ما رو کنترل میکنن. پس ذهن و مغز ما دقیقا مثل یک سویچینگ عمل میکنه. ببینید، اینو ما میدونیم که بدن هر انسانی 85%ش و حتی بیشتر از آب تشکیل شده. تمام مولکولای آب دارای حافظه هستن. ارتعاشاتی که میگیرن اونا ببین چه کاری انجام میدن برای اینکه شما الگوی ذهنی تشکیل بده. و اینکه حتی اشخاصی که دارای بیماریایی هستن، بیماریای خاص هستن، برای همین میگن با طرز فکرشون میتونن که به قول گفتنی اون بیماری رو نه به طور کامل، که هرچند بوده به طور کامل، ولی درصد شدتش رو بسیار میتونن بیارن پایین. به عنوان مثال فردی بوده به نام نورمن کازان، از یک بیماری لاعلاج رنج میبرده، درون بیمارستان بوده و تمام دکتر ازش قطع امید کردن و بهش گفتن نهایت تایمی که میتونی زنده بمونی 4-5 روزه. و نورمن کازان اونجا یه چیز متوجه شد، گفتش که اگه قرار من 4-5 روز آینده زندگیمو بخوام قصه بخورم، بخوام ناراحتی کنم، بخوام در مورد اینکه قرار بمیرم سوگواری کنم، پس از زندگی من هیچ لذتی نبردم. اومد طرز فکرش رو عوض کرد. از دوستانش خواست که براش ویدیوهای کمدی بیارن، نشست فیلم‌های کمدی نیا کرد، خنده رو لبش اومد، حالش بهتر شد. بعد یه مدت از بیمارستان مرخص شد، رفت توی یه هتل اتاق گرفت، باز شروع کرد به دیدن فیلم‌های کمدی، به تئاترهای کمدی رفتن و در نهایت فوت کرد. اما نه به وسیله اون بیماری ناعلاج، یعنی بیماری که قرار بود 3-4 روز بعد اون از پا در بیاره و باعث مرگش بشه، باعث شد این فرد با طرز تفکری که داشت، با ارتعاشاتی که روی بدن خودش تولید کرد، حد اکثر از اون 3-4 روز 4-5 روزی که قرار بود بعد بمیره به سال کشید و 4-5 سال به نظر من حالا هر کدوم به هر نحوی بیماری هر چیزی که داریم بهتر در موردش صحبت نکنیم، بذاریم به قول گفتنی این روند دارویی یا هر چیزی که هست رو دکترها نگرانش باشن. ما بهتره که فکر کنیم و ذهنیتمون رو بزنیم رو سلامتی. اینجوری فکر کنم خیلی بهتر از اون راهی که دکترها دارن انجام میدن برای سلامتی ما، زودتر سلامتیمون رو در بر بگیریم. حالا دقیقاً دوستانی بودن که از من میپرسیدن، یعنی صحبت میکردن با من و میگفتن که به حدی نشخوار فکریشون زیاده، طوری که روتین عادی زندگیشون رو میگیره، مجبور میشن دست به کارهایی بزنن، عملکردهایی انجام بدن که در نهایت نتیجه ناخوشایندی داره. اینو اینجا میگم که برای همه بمونه، هر کسی خواست بتونه استفاده بکنه. ببینید، زمانی که احساس خشم، استرس، نگرانی، هر چیزی که هست از جانب بیرون وارد بدن ما میشه، یعنی اینکه ما قدرت 2 دستی داریم دستش. قدرت دست ماست. ما معنویت بزرگتری هستیم که درون این فیزیک، درون این بدن جذب گرفتیم. قدرت دست ماست. اگر قدرت رو بدی به احساسات ترس و اضطراب و نگرانی، بنابراین اونها سوار تو میشن. نمیگم نمیتونی
ازشون فرار کنی. نه، منم خودم دارای استرس میشم، نگرانی میشم و احساسات دیگه، خشم. ولی از این به بعد میدونم آگاهانه چجور باهاش رفتار کنم. اگر دقت کرده باشید، زمانایی که ریلکس هستید، زمانایی که آسایشید، توی آرامش هستید، جواب مشکلاتتون پیدا میشه. بنابراین هر چیزی که اون بیرون هست رو بذارید باشه. استرس وارد میشه، همه چی اوکی، بذارید ازتون رد شه، با خودتون نکشیدش. اینکه شما این قدرت رو بهش میدی که آقا شمایی که استرسی، شمایی که خشمی، شمایی که ناراحتی، بیا بر من سوار شو و هر جا میرم تو ذهن من بچرخ که من باید چیکار کنم و منو مشغول کن، اون تا عمر دارید با شما میاد و نه تنها حل نمیشه بلکه شما رو از پا در میاره. شما صاحب این بدنید، شما آرامش رو انتخاب کنید. چرا باید بذارید استرس و ناراحتی و نگرانی روتون تاثیر فراوون بذاره؟ بذارید رد شه ازتون و نذارید بهتون بیشتر از این آسیب بزنید. ببین شما قدرت خالصی، شما وقتی غذایی میخوری، این بدن مثل یه سمفونیک فوق‌العاده است، همه اجزا کنار هم دیگه به صورت الگوهای خاص کنار هم دیگه تشکیل شده. شما وقتی غذای چیزی میخوری، صدها کیلومتر انرژی این غذا رو توسط گردش خون تنها در 3 ثانیه به تمام سلول ها پخش میکنه. پس بنابراین شما وقتی همچین قدرتی درون خودت داری، چرا باید به زودی تسلیم بشی؟ چرا باید بگی که بیهوده است؟ چرا باید نگرانی تو بیش از حد نشون بده؟ نه، شما وقتی طرز فکرتو عوض کنید دیگه از یک سری کلمات هم استفاده نمی کنی، چون متوجه هستی چگونه این ارتعاشات رو بدن تو تاثیر میذاره. ببین ما مخصوصا ایرانی‌ها به خاطر شرایطی که وجود داره اغلبا کنارمون میبینیم اشخاصی هستن که هر روز تردید دارن، نگرانن، اضطراب دارن و هی اینکه من بدبختم میکنن. ببینید کسی این کارو میکنه که پنجره دیدش هنوز در گذشته بمونه، یعنی اون دید گذشته، ناراحتی، نگرانی رو داره میکشه و با خودش میاره. ولی اگر بتونه پنجره دیدش از گذشته برداره و روی زمان حال بذاره، نه تنها ذهن براش موقعیت‌های جدیدی که شاید تا الان آرزو داشته رو براش تک تک نشون میده، بلکه دیگه اون اضطراب و نگرانی و هر چیزی که هست رو از بین میبره و کنار میذاره. پس دیدتون از گذشته بردارید و بذارید روی زمان حال، پنجره دیدتون رو عوض کنید، چیزی که دوست دارید و رقم بزنید و نذارید تمام اونها یه سری کوله‌بار آرزوها بمونه که براتون حسرت بشه. خیلی ساده است. شما به این امر آگاه هستید که احساسات درونتون دنیای بیرونتون رو میسازه. پس تا زمانی که دیدتون به گذشته است و دارید اون اضطراب و نگرانی و تردید و هر چیزی که هست رو با خودتون میکشید، از موقعیت ها و تمامی داستان های بسیار زیبایی که میتونه برای زندگیتون پیش بیاد، کلا دارید با دستان خودتون نابودش میکنید. پس اول هدفتو مشخص کن و عملیش کن. ببین شما عمل نکردن در مورد هدفی، ذهنیتی که داری، فقط برات یه کوله‌بار آرزویی درست میکنه که فقط تا عمر داری حسرتشو میخوری. بنابراین بهتره که اولین قدم رو برداری. ببینید عزیزان، مثلا همین درخت کارش درخت بودنه، گل کارش گل بودنه، نمیدونم هر چیزی. ولی ما انسانیم، ما معنویتی بزرگتر از این فیزیک هستیم، ما قدرت تصمیم گیری داریم. ما باید هدفمون رو مشخص کنیم و وقتی هدف رو مشخص کنی، اقدامتو انجام بدی برای عمل کردن اون، تمام مسیر برات باز میشه. شما حساب کن مثلا کلمه satisfaction توش کلمه اکشن داره. satisfaction به معنای رضایت و اکشن به معنای عمل کرد. یعنی شما اگر میخوای به رضایت برسی، به نتیجه برسی، باید عمل انجام بدی، باید یه عمل کردی انجام بدی. حتی جذب، اترکشن، توش باز کلمه اکشن داره. شما باید عمل کنی. شما تا عمل نکنی نتیجه‌ای برات رخ نمیده. بنابراین به جای اینکه در موردش حرف بزنی، تردید کنی، استرس داشته باشه، وای میشه، وای نمیشه، فلان حرفا بذار کنار و فقط عمل کن. عمل کردتون نتایجش رو انجام میده. متوجه شدی ذهنیت چجوری داره رو تاثیر میذاره؟ متوجه شدی که این لوپی که وجود داره
طرز فکر تو، ارتعاشات تو، احساسات تو و نتایج تو و اقدامات تو باعث میشه زندگی تو شکل بگیره. بنابراین به قدرت ذهنی که داری ایمان بیار، به خودت ایمان بیار و فقط در راه هدفی که انتخاب میکنی قدم اول تو بردار عمل کن. مطمئن باش فرق نمیکنه. بعضیا میگن نه نمیدونم، دنبال بهونه نباشی. حقیقتا پولشو ندارم، وقتشو ندارم. چرا؟ همه اینا وقتی بخوای هست، حتی 5 دقیقه در روز، حتی با کمترین بودجه. این کار 100% عملی شده. مهم اینه که شما پای هدفت وایسی در هر شرایط و نذاری اون هدفت از بین بره. امیدوارم که روزی باشه که تمام مردم جهان، مخصوصا مردم ایران زمین و مردمان سرزمینم، تک تکشون ثانیه به ثانیه اهدافشون رو عملی کنن. روز و شبتون خوش.